बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। یک روز دیگر دوا قبول شدم و گفتم چند مطلب را خدمت جوانهای عزیز، برادران عزیز بیان کنم و اویه که در آخر زمان بسیار زیاد نگران بودن و پیشین گویا کردن. اویی بود که فرهنگ بی‌بندوباری، فرهنگ بی‌حیایی، فرهنگ گناه، یعنی وقتی گناه میگی تمامی سر شامل میشه، او بر فرهنگ انتظاری به امام زمان غالب شده و ائمه اطهار گریه میکرده بودن در زمان غیبت کبرا مردم در این مشکلات گرفتار بشه که جای فرهنگ انتظار را، فرهنگ انتظار امام زمانان را طرفش توجه بدن، فرهنگ ابتذال را میگن. ابتذال همون دوری از گناه یا اولچه فرهنگ انتظار امام زمان، مثلا بی‌بندوباری، گناه، معصیت و سام کده زیاد، غفلت از آخرت، غفلت از او دنیا، غفلت از مرگ. ای وقتی که من معاشره غالب شد و معاشره خدا حافظی و امروز ما میگردیم من سوسایتی ایتر فرهنگ رواج پیدا کرده. دخترو من تیک توک یا من فیسبوک یا من یوتیوب چی کارهایی که انجام نمیده. همین تیک توک را من نمیگم حرام، یوز شی، استفاده شی، چطور یوز شونه، یک سری پیغام داده شونه دیگه. متاسفانه ایتر نیه و فرهنگ ابتذال در من سوسایتی زیاد شده که ائمه اطهار معصومین علیه السلام 1400 سال پیش طرف از چیز پیشینگویی کرده بود و نگران بودن. خداوند متعال ما را توفیق میده که ما فرهنگ انتظار را پرچار کنیم به جای فرهنگ ابتذال را.